پروردگارا، از عمق جانم شکرگزارم که روزهای زندگیم را با نعمتهای فراوانت پر کرده ای. هر صبح که بیدار می شوم و نور خورشید را بر چهره‌ام حس می کنم، یادآور می شوم که تو برکت و رحمت خود را بر من نازل کرده ای. شکر می کنم برای خانواده‌ام که همیشه در کنارم هستند و برای دوستانی که با محبت و خیرخواهیشان دنیایم را روشن‌تر کرده اند. برکت‌های کوچک و بزرگی که در زندگیم وجود دارند همچون ستاره‌هایی در شب امیدم را افزون می‌سازند. خداوندا، تو را به خاطر فرصتی که برای تجربه زندگی به من عطا کرده ای شکر می‌کنم. هر چالش و سختی که در مسیرم قرار می‌گیرد به من این امکان را می‌دهد که رشد کنم و به خودم و دیگران نزدیک شوم. شکرگزارم برای علم و دانشی که به من بخشیده ای و توانایی انجام کارهایی که به کمال من کمک می کند. دلنگرانی ها و تردیدهایم را در پناه مهرت رها می کنم و با امید و اعتماد به تو ادامه می دهم. تو همیشه چراغ راه من بوده ای و من با تمام وجود به محبت و رحمتت ایمان دارم. معبودم، از تو سپاسگزارم که در دقایق خاموش زندگیم لحظاتی برای تفکر و نزدیک شدن به ذاتت عطا می کنی. این فرصتها به من کمک می کنند تا به درون خود نگاهی بیندازم و به ارزش‌های واقعیم پی ببرم. با هر لحظه ای که گذرانده ام یاد گرفته ام که شکرگزاری نه تنها یک عمل بلکه یک حالت روحی است که قلبم را پر از آرامش و شکر می کند. تو به من آموخته ای که در هر شرایطی می توان به داشته هایم توجه کنم و از آنها خرسند شوم. مهربان پروردگارم، در این راه پرچالش به من یاری رسانده ای که با قدرت و عشق تو توانایی عبور از موانع را پیدا کنم. هرگاه ناپایداری ها بر سر راه من قرار می گیرند، یاد تو و وعده هایت به من قوت می بخشد. شکر می کنم برای نغمه های زندگی و یادآوری هایی که به من قدرت می دهند تا برای فردایی بهتر تلاش کنم. برکت و رحمت تو همواره در وجودم جاری است و من با تمام وجود عهد می کنم تا این محبت را در زندگیم منعکس کنم.